هفته پیش بود که یکی از بچه‌های بخش هنر محسن ازم خواست تا نامه‌ای که قرار بود براش بیاد رو تحویل بگیرم. مرخصی بود و حالش هم اصلا خوب نبود. اونقدر که ازم خواست تا نامه رو باز کنم و بخونم و خلاصه ازش رو براش بگم. ازش خواستم یکی دو روزی صبر کنه تا 2 مقاله رو که قول داده بودم به دبیر بخش برسونم. یکیش در مورد انگیزه‌های تولید و نابود کننده‌های اونها بود. چند وقتی بود که ترکیب اقتصاد و اجتماع رو خوب میرسوندم و دبیر بخش و سردبیر حسابی ازم راضی بودن. نباید بین نوشتنشون نامه رو باز میکردم. همون باعث این بیخوابی‌ها شد. با 1000 زحمت مقاله ها رو با 2 روز تأخیر رسوندم و به نظرم نشدن اون چیزی که باید میشدن. حالا هم که این یکی نامه. اولی از اعماق ناامیدی بود. طوری که حتی از ظاهرش هم پیدا بود. تکه تکه شده و به زحمت چسب نواری به هم وصل شده، همراه با بوی زباله. و دومی، اون هم از اعماق ناامیدی، ولی این یکی صاف و با کمترین تاخوردگی. انگار از روی میز نویسندش برداشته شد و از همونجا فقط همین یه تای وسط خورده. مثل اینکه محسن بعد از نامه دفعه قبل توی صفحش خواسته تا اگر دست نوشته، روزمرگی یا هر چیز شبیه این رو هم که شده براش ارسال کنم. نامه اول رو احتمالاً کسی پیدا کرده، چون جوری تکه‌های نامه به هم وصل شده، کوچیک و بعضن ناخواناست که معلومه که نویسنده تمایلی به بودن و وجود اون کاغذ نداشته. ولی کاغذ دوم، با همکارم که حرف می‌زدم اینجوریه که هیچ آدرس و نشونه روی پاکت نیست. یه آدمی که دستش به دهنش میرسیده و شناس بوده، دوست نداشته اسمش هم جایی باشه، صرفا اون لحظه‌ای که تجربه کرده رو خواسته با بقیه به اشتراک بذاره. یا شاید هم خیال پردازی بوده. یعنی ممکنه اولی هم